بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. خوش آمد عرض میکنم به همه برادران و خواهران عزیز که واقعاً جامعه معلم یک جامعه عزیز و محبوب برای هر کسی است که ارزش تعلیم و تربیت را بداند. ماه شعبان است، ماه توسل و دعا و توجه است. مقدمه ماه مبارک رمضان است. ماهی است که در دعاهای مأثور این ماه راه‌های سعادت برای ما روشن شده است. الهی هب لی قلبا یدنیه منک شوقه و لسانا یرفع الیک صدقه و نظرا یقربه منک حقه. الهی هب لی کمال الانقطاع الیک. این آرزوهای والای اولیای خداست که در قالب الفاظ به ما یاد دادن تا ذهن ما رو هدایت کنند به اونچه باید خواست، به راهی که باید پیمود، به نوع ارتباطی که با خدا باید داشت. این فرصت رو عزیزان من، جوانان من، معلمین عزیز قدر بدانید، از ماه شعبان استفاده کنید. نیمه شعبان میلاد مبارک حضرت بقیت الله ارواحنا فدا هست. واقعا شب و روز واقعا مبارکی است به برکت این میلاد مقدس. علاوه بر این خود شب نیمه یک شب بسیار با عظمت است. بعضی گفتن شب قدر است. یادتون نگه دارید شب نیمه ماه شعبان با دعا، با توسل، با ذکر، با یاد خدا تراوت ببخشید به جان خودتون. خواسته هاتون رو با خدای متعال در میان بگذارید، با خدا حرف بزنید. به مناسبت روز معلم یاد شهید عزیز بزرگوارمون مرحوم آیت الله مطهری رضوان الله تعالی علیه رو گرامی می‌داریم. حقیقتاً معلم بود، هم در زبان، هم در عمل، هم در سبک زندگی و شیوه سلوک با زمان و اهل زمان. یک آموزگار و یک معلم بود به معنای واقعی کلمه. او را از دست دادیم. دشمنان بشر، دشمنان کشور، دشمنان اسلام اون را از ما گرفتند، لکن به حمدالله آثار او باقی است. من توصیه میکنم جداً، آقای وزیر هم اشاره کردن کاملا درسته، از نظرات اون بزرگوار چه در زمینه مسائل آموزش و پرورش و چه در زمینه‌های دیگه هر چه میتونید استفاده کنید، بهره‌مند بشید. کتاب‌های ایشون ذهن را هدایت میکند، پرورش میدهد، پربار میکند از معارف صحیح و متین اسلامی. درباره
3 موضوع بنده هر کدامی چند کلمه ای عرض دارم با شما که عرض میکنم. یکی درباره معلم، یکی درباره آموزش و پرورش، یه جمله کوتاه هم درباره انتخابات که مسئله روز ماست عرض خواهم کرد انشاءالله. در مورد معلم، اهمیت معلم اینجاست که همه جامعه تحصیل کرده کشور مدیون قشر معلمه. این خیلی چیز مهمی است. شما هر انسان فرزانه، آگاه، عالم، تحصیل کرده، با سواد پیدا کنید، این مدیون معلمه. قشر معلم یک چنین جایگاهی داره. همه این رو قبول دارن که قدرت و قوت و اعتبار و آبروی یک کشور بیش از همه چیز به نیروی انسانی اون کشوره. درسته؟ این رو همه قبول داریم. خب نیروی انسانی رو کی درست میکنه؟ نیروی انسانی رو کی نقد میکنه؟ کی فعلیت میبخشه؟ معلم. ببینید اینا ارزش ها و نشانه های واقعی ارزش معلمه. خب چرا این رو میگیم؟ این برای این است که اولا خود جامعه معلم ارج و قرب و قدر این جایگاه را، این شغل را بدانه. خیلی مهم است. این حرف بسیار خوبی بود که آقای وزیر گفتن. من حقیقتا از این حرف لذت بردم که فقط کارمندی یک اداره نیست. معلمی یک شأن است، یک جایگاه است، یک مقام است. این رو خود معلم در درجه اول بدانه. ما اگر کرامت خودمون رو بدانیم، در هر بخشی تن به پستی و سستی و پلیدی نخواهیم داد. این در درجه اول. و بعد جامعه قدر معلم را بداند، احترام و تکریم برای معلم قائل بشود و سپس مسئولان این اهمیت رو درک کنند. بنده بارها گفتم آموزش و پرورش و هزینه کردن برای معلم سرمایه گذاری است. این سرمایه گذاری است. برای معلم هزینه کنند. این یکی از وظایف ماست، وظایف مسئولین کشور است، وظایف دولت است. یک نکته دیگری که در ذیل اون تمجید و تکریم از معلم باید عرض کرد، این که معلمین خودشون رو برای این مسئولیت بزرگ آماده کنند. خب معلم خود را آماده کند به چه وسیله؟ با وسایلی که دستگاه کشور در اختیار او میگذاره. لذا من الان اینجا تأکید میکنم دانشگاه فرهنگیان را جدی بگیرند مسئولین. دانشگاه فرهنگیان که تولید کننده معلم است، این رو جدی بگیرن، این رو هر چی میتوانند سرمایه گذاری کنند برای این از همه دانشگاه‌های دیگر به یک لحاظ اهمیتش بیشتره.
هر معلم یک پرورنده هم هست، یعنی معلم اخلاق، معلم ریاضیات، معلم فیزیک، معلم طبیعی، در عین حال معلم اخلاق هم هست. یک کلمه گاهی یک معلم سر کلاس در وسط درس هندسه، درس شیمی فرض بفرمایید، یک کلمه بر زبانش جاری میشه در زمینه مسائل معنوی، در زمینه خداشناسی، گاهی اون یک کلمه بیش از یک کتاب در ذهن دانش آموز اثر میگذارد و باقی میمانه در ذهن او. با اخلاق خود، با منش خود، معلم دارای اخلاق پرورنده اخلاق در دانش آموز است. معلم منیع الطبع، معلم صبور، معلم متدین، معلم متین، این خصوصیات و خصلت‌ها رو منتقل می‌کند به دانش آموز خود با رفتار خود، ولی او یک کلمه هم در این زمینه‌ها حرف نزنه. این نقش معلم بنابراین بسیار مهمه. از اینجاست که بنده همیشه از سالها پیش اعتراض داشتم به کسانی که جامعه معلمین را در زمینه‌های سیاسی مثل یک ابزار میخوان به کار ببرن. این جفاست، مال امروز نیست، این مال سالهای 60، از سالهای دهه 60 بعضی از این کارا میکردن. معلم شأنش این هاست، نمیشه این الماس قیمتی رو وسیله یک قلد و قل قرار داد، باش بازی کرد. معلم شأنی داره، جایگاهی داره، این جایگاه معلم. خب البته اینجا من به مناسبت نام معلم اطلاع پیدا کردم که در آینده نچندان دوری یک تعداد خیلی زیادی، رقم نگم من، معلم بازنشسته خواهند شد و نیاز به معلم وجود خواهد داشت. این از جمله نیازهای آینده آموزش پرورش است، نیازهای نزدیک. خب چیکار کنیم؟ ظرفیت فرض بفرمایید دانشگاه فرهنگیان و دانشگاه شهید رجایی هم جواب نمیده. چیکار کنیم؟ راه رو باز کنیم همینطور بی حساب و کتاب افراد وارد آموزش پرورش کنیم؟ نه، باید فکر کرد. اولا در درجه اول ظرفیت‌های این دانشگاه‌های معلم پرور را باید افزایش تا اونجایی که ممکنه. این از همه مقدم است. اگر این هم جواب نده باید ضابطه گذاشت، مراکز اصلی بنشینن، ضابطه بگذارن برای معلم. این یک جمله درباره معلم. اما در مورد آموزش پرورش، آموزش و پرورش زیرساخت اصلی علم و تحقیق در کشوره. زیرساخت‌های کشور خیلی مهمه دیگه. زیرساخت‌های مهندسی کشور، زیرساخت‌های علمی کشور، زیرساخت‌های ادبی و فرهنگی کشور، اینا خیلی مهمه. زیرساخت، وقتی در یک کشوری زیرساخت‌ها در یک بخش فراهم بود، تولید در اون بخش آسان خواهد شد. علم و تحقیق زیرساختش آموزش پرورش است. اگر آموزش و پرورش با سیاست‌های خود، با رفتارهای خود، با برنامه‌ریزی‌های درست خود حرکت درستی را دنبال بکنه، این زیرساخت روز به روز بهتر، قوی‌تر خواهد شد. در زمینه علم و تحقیق که نیاز اصلی و اساسی و بلند مدت و میان مدت و کوتاه مدت ماست، کشور غنی خواهد شد. اهمیت آموزش پرورش اینه. اگر ما آموزش پرورش رو با حال خودش رها کنیم
دقت لازم رو نکنیم و مشکل درست بشود در آموزش پرورش، این زیرساخت لطمه خواهد خورد. اون وقت ضررش دیگه غیر قابل محاسبه است. یک وقتی در زمان طلبگی ما در قم یک خیاط فهیم و دانایی داشتیم ما در قم که لباس طلبگی درست میکرد و قبا درست میکرد. برای یکی از علمای معروف اون روز قم قبا درست کرده بود. اون عالم ظاهراً یه ایرادی گرفته بود به این قبا. ایشون گفته بود که آقا اذا فسد الخیاط فسد القبا، اما اذا فسد العالم فسد العالم. من اگر کارم رو درست انجام ندم، قبای شما یه خورده اینجاش مثلا فرض کنید که اشکال پیدا میکنه، اما شما اگر خدای نکرده اشکالی پیدا کردید، اون فسد العالم میشود. ببینید حالا خدای نکرده اذا فسد آموزش پرورش، شما ببینید چه اتفاقی میفته در کشور. وظیفه آموزش پرورش تربیت یک نسل است. وقتی در نگاه میان مدت نگاه میکنیم، یک نسل رو برای یک دوره آینده میخواد تربیت کنه. چجوری تربیت خواهد کرد؟ چی تربیت خواهد کرد؟ اگر بتواند آموزش پرورش نسلی تربیت کنه با ایمان، اصلش ایمانه، با ایمان، بچه های لاابالی هرهری مذهب به هیچی پابند نبود، اینا برای آینده کشور نه برای خودشون مفیدن، نه برای کشور مفیدن، نه برای جامعه مفیدن. اول ایمانه. نسل با ایمان، با وفا، مسئولیت پذیر، دارای اعتماد به نفس، دارای ابتکار، راستگو، شجاع، با حیا. نسل با حیا، با فکر، اهل فکر کردن، اهل به کار گرفتن اندیشه، عاشق کشور، عاشق نظام، عاشق مردم، کشورش رو دوست بداره، مسائل کشورش رو مسائل شخص خودش بدانه، از اونها دفاع کنه. یک چنین نسلی باید پرورش پیدا کنه. یک نسل محکم، قوی، عازم، جازم، با ابتکار، پیشرو، فعال. اینجور است. این کار آموزش پرورش، ببینید چه کار با اهمیتی است. این میگم کار آموزش پرورش، نمیگم کار معلم، با اینکه وسیله معلم است، اما معلم تنها عامل ایجاد یک چنین نسلی نیست. این آموزش پرورش است که فضا رو فراهم میکند برای معلم، برای دانش آموز، برای اولیا، برای طراحان، برای نویسندگان کتاب‌های درسی. اینا همه مؤثر. آموزش پرورش است که این کارها رو انجام میده. اینو توجه داشته باشید. یک جریانی، این من جریان احساس میکنم، گزارش‌هایی که به من میرسد نشان میدهد یک جریانی در کشور سعی میکنه آموزش پرورش رو از چشم‌ها بیاندازه. ارزش آموزش پرورش رو، اعتماد با آموزش پرورش رو در دلها از بین ببره. مقاصدی دارن. این از بیرون هم هدایت میشه. حالا بعضیا لجشون میگیره. تا ما میگیم دستهای خارجی،
میگن شما همش به خارجی ها حمله میکنید. نه، ما ضعف‌های خودمون رو میبینیم. اگر ما قوی باشیم اون خارجی هیچ غلطی نمیتونه بکنه. اما از همین ضعف‌های ما اوست که دارد استفاده میکنه، برنامه‌ریزی میکنه، نقشه میکشه، نفوذ میکنه، راه‌ها رو کج میکنه، راه‌های مستقیم رو معوج میکنه. یکی از اشکالات آموزش پرورش ما بیماری دانشگاه گرایی است. در سطح محیط دانش آموزی ما دانشگاه گرایی وجود داره. یعنی کسی اگر بخواد درس بخونه و به دانشگاه نرسه که او درس نخونده. این خطاست، این غلطه، لزومی نداره. ما انقدر در کشور نیازهای فوری، فوتی، لازم و مهم داریم که هیچ احتیاجی به تحصیلات دانشگاهی نداره، احتیاج به مدرک دکتری و ارشد و غیر ذالک نداره. اینی که بنده سالهای متمادی چندین بار تا حالا روی این هنرستان‌ها و فنی حرفه‌ای‌ها تکیه می‌کنم به خاطر این بخش‌های مربوط به فنی حرفه‌ای رو باید تقویت کرد، باید افزایش داد. خیلی‌ها هستن در تحصیلات مربوط به هنرستان کار کردن، فنی حرفه‌ای پیش رفتن، یاد گرفتن، بلد شدن که چه کار کنن، آمدن مشغول کار کردنن، هم زندگی مادیشون تأمینه، هم از لحاظ روحی شادابن، هم دارن به جامعه خدمت میکنن. این بهتره یا اونی که زحمت کشیده مدرک دکتری هم گرفته بیکار نشسته اونجا کار پیدا نمیکنه، یا اگر کاری هم پیدا بکنه یه کار سطحی کم ارزش تو فلان دستگاه، تو فلان اداره برو به عنوان مثلا مشاور یا چه بنشین اونجا. چه ارزشی داره این همه درس خوندن و این همه زحمت کشیدن؟ دانشگاه گرایی خطاست. بله، ما نیاز به علم داریم، نیاز به تحقیق داریم. هر چه در زمینه علم پیش بریم زیادی نیست. این من سالهاست دارم میگم و به حمدالله پیشرفتم کردیم. اما این معناش این نیست که هر کسی پاشو میگذاره توی دبستان یا دبیرستان هدف خودش رو دانشگاه بدونه. نه، هزاران کار وجود داره که اینا احتیاج به دانشگاه نداره، احتیاج به اون هزینه سنگین نداره، اون شور و شوق و استعداد لازم رو نیاز نداره. میتوانه به اونها، اینا رو ما از یاد نبریم. اینا ثروت‌های ماست، ثروت ماست. این جوانی که میتوانه در فنی حرفه‌ای کار بکنه و به جایی برسه در هر زمینه‌ای، در زمینه‌های هنر، در زمینه‌های صنعت، در هر زمینه‌های فنی و غیره میتوانه به جایی برسه. این ثروت ملی است، این مال کشور است، باید ازش استفاده بشه. یک مسئله مهم دیگری مسئله سند تحول است. خب سند تحول زحمت کشیدن دوستان مسئولین مجرب و با سابقه نشستن سند تحول رو درست کردن. خیلی ابلاغ هم شد، شروع شد که عملیاتی بشود، ولی تا حالا نشده. 5-6 سال هم گذشته، 4-5 سال هم گذشته. چرا؟ تا کی باید نشست تا این نظام نامه هایی گفته می شود در ذیل سند تحول باید تحقق پیدا کنه اینا تنظیم بشه؟ این کار باید زود انجام بگیره. معلوم میشه شور و شوق لازم نیست، انگیزه لازم نیست. بنده جدا از وزیر محترم و مسئولین محترم میخواهم
که مسئله تحول رو جدی بگیرن. ما آموزش پرورشمون نیازمند تحول است. این سند تحول نشان دهنده این است که ما نیاز داریم به تحول. تحول هم صرف عوض کردن ظواهر کار نیست، یعنی یک کار عمقی باید انجام بگیرد و این سند تحول علی الظاهر اونطور که متخصصین این کار، چون بنده که تخصص این کار رو ندارم، اونجوری که متخصصین این مسئله میگن این سند تحول میتوانه کفالت میکنه و کفایت میکنه، این رو باید دنبال کنن. یه مسئله دیگر هم من اینجا عرض بکنم، این سند 23 سازمان ملل و یونسکو و این حرفا، اینها چیزایی نیستش که جمهوری اسلامی بتوانه شانش و زیر بار اینها بده، تسلیم اینها بشه. به چه مناسبت یک مجموعه به اصطلاح بین المللی که قطعاً تحت نفوذ قدرت‌های بزرگ دنیاست، این حق داشته باشه برای کشورهای مختلف، برای ملت‌های گوناگون با تمدن‌های مختلف، با سوابق تاریخی و فرهنگی گوناگون تکلیف معین کنید که شما باید اینجوری عمل کنید. اصل کار غلط است. اگر چنانچه با اصل کار شما نمیتونید مخالفت بکنید، حداقلش این است که بایستید بگید جمهوری اسلامی خودش ممشا دارد، خط و ربط دارد. ما سندهای بالادستی داریم، ما میدونیم باید در زمینه‌های آموزش، پرورش، اخلاق، سبک زندگی چه کار کنیم. احتیاج به این سند وجود ندارد. این که ما بریم سند رو امضا کنیم و بعدم بیاییم شروع کنیم بی سر صدا اجرایی کردن، نخیر، این اصلا مطلقاً مجاز نیست. این ما اعلام هم کردیم به دستگاه‌های مسئول. بنده از شورای انقلاب فرهنگی هم گله‌مند هستم از شورای عالی انقلاب فرهنگی. باید مراقبت میکردن، نباید اجازه میدادن این کار تا اینجا پیش بیاد که ناچار بشیم ما جلو اون رو بگیریم، ما وارد قضیه بشیم. جمهوری اسلامی است اینجا جمهوری اسلامی است، اینجا مبنا اسلام است، مبنا قرآن است. اینجا جایی نیستش که سبک زندگی معیوب ویرانگر فاسد غربی بتوانه در اینجا اعمال نفوذ کنه. اینجور البته اعمال نفوذ دارن میکنن، متاسفانه از طرق مختلف وارد میشن، اما اینجور سند به ما بدن به طور رسمی که تا 15 سال دیگه باید شما اینجوری بکنید، ما هم بگیم بله. معنی نداره این کار. خب صحبت طولانی شد. ما با شما عزیزان آموزش پرورش خیلی حرف داریم. بنده حرفای چند برابر اونچه که عرض کردم حرف هست برای گفتن با شما، منتها مجال نیست که حالا اون مطالب رو، همه این مطالب رو عرض بکنیم. یه قدری طولانی شد. لکن یه جمله راجع به انتخابات عرض بکنم. انتخابات
برادران و خواهران عزیز و همه ملت ایران که خواهید شنید، بدانید انتخابات حیاتی است، نه این انتخابات بالخصوص. همه انتخابات‌های کشور، به خصوص انتخابات ریاست جمهوری که از همه مهمتر است، این در همه دوره‌ها واقعاً برای کشور حیاتی است. هم به لحاظ نفس انتخابات مهم است که این یک مقوله مهمی است. خب جمهوری اسلامی است، ما جمهوری هستیم، ما مناصبمون، مقاماتمون برآمده از جمهور ملت است، از مردم است. اینو بایستی ما با کمال دقت حفظ کنیم. این خیلی با ارزش است. اگر این وجود نمی داشت در نظام جمهوری اسلامی، امروز از نظامی که با اون انقلاب به وجود آمد خبری باقی نبود. این خیلی مهم است. از دل اسلام این معنا در میاد و استفاده می شود. اینجور نیستش که ما جمهوری رو گرفته باشیم منضم به اسلام کرده باشیم. نه، خود اسلام به ما اینجور یاد میدهد. حالا این یه مقوله است، لکن علاوه بر این اونچه که برای اداره کشور و حفظ کشور و منافع ملت به صورت فوتی لازم است، حضور مردم است. حضور مردم است که گره گشاست. حضور مردم است که دشمنان رو از هیبت جمهوری اسلامی میترسانه. این واقعیتیه، اینو بدانید. جمهوری اسلامی در چشم دشمنانش هیبت دارد. این هیبت ناشی از چیست؟ ناشی از امثال حقیر و اینهاست؟ ابداً. این ناشی از مردم است، ناشی از این حضور عظیم مردمی است، ناشی از این احساسات و عواطفی است که خودش رو نشان میده در همه عرصه ها و صحنه های حضور. اینه، بنده اینو میگم. نیان حرفی رو که بنده به صراحت بیان کردم تعبیر کنن، تعویل کنن، بگن نخیر مراد فلانی این است که این حضور مردم، فرض کنید یک دولتی رو سرکار میاره که اون دولت، نه آقا، دولت ها تأثیری ندارن. یادتون رفته در دهه 70 یکی از دولت‌های اروپایی رئیس جمهور ما رو متهم کرد، به دادگاه احضار کرد. رئیس جمهور ایران رو، با اینکه اتفاقاً با اون دولت، اون رئیس جمهور روابطشون روابط خیلی نزدیکی بود، با هم پیام مبادله می‌کردن، نماینده می‌فرستادن، نامه می‌دادن، گاهی شاید تلفنی صحبت می‌کردن. حالا این تلفنیش یادم نیست، اما مرتب نامه‌نگاری با او اظهار فلان. همون دولت رئیس جمهور ما رو با وجود اظهار دوستی و ارادت و علاقه در دادگاه‌های کشورش به صورت متهم احضار کرد. تو دهنش زدیم که عقب نشست. تو دهنش اگر نمیخوردن پیش میرفتن. دشمن است. این دولت و اون دولت نداره. اگه به توان دشمنی کنه، اگه به توان زهرشو بریزه، میریزه. ملاحظه هیچ کس هم نمی کنه. ملاحظه لفاظی و زبونبازی و موضع‌گیری سیاسی و اینا رو هم اصلا نمی کنه. دشمنه دیگه. اون چیزی که مانع می شود دشمن اعمال دشمنی کنه، ترس از حضور مردمه. می‌بیند که اگر چنانچه دشمنی بکنه نتیجه به عکس خواهد شد، برای خاطر که یک کشور 80 میلیونی در مقابلش می‌ایسته. این شوخیه؟
80 میلیون جمعیتیم ما، کشور با عظمت، با مردم آگاه و هوشمند، با نیروی انسانی قوی، با این همه جوان. اینه که در چشم دشمن ابهت ایجاد میکند، عظمت ایجاد میکند برای نظام جمهوری اسلامی. اینو توجه داشته باشید. اگر میخواهید این احساس، این عظمت، این مسئولیت باقی بماند برای ما، باید در انتخابات شرکت کنید. اگر میخواهید نظام جمهوری اسلامی اقتدار خودش رو در چشم جهانیان، چه دشمن چه دوست، حفظ بکنه، باید در انتخابات شرکت کنید. حضور در انتخابات حفظ اقتدار کشور است، حفظ ابهت کشور است، حفظ مسئولیت کشور است. اینه. اگر چنانچه در مورد انتخابات کوتاهی بشود، عواملی دست اندر کار بشن که مردم رو دلسرد کنن، مایوس کنن و کوتاهی بشه در انتخابات، به کشور لطمه خواهد خورد، ضربه خواهد خورد. هر کسی هم در این لطمه سهیم باشه پیش خدای متعال مسئوله. باید در انتخابات همه شرکت کنن. البته سلایق مختلف است، نظرات مختلفه، مذاق‌های سیاسی مختلفه. شما زید رو میپسندی، شما امر رو میپسندی، شما به زید رأی میدی، شما به امر رأی میدی، اشکالی هم نداره. اینا مهم نیست. مهم این است که همه بیان، همه باشن، همه نشان بدن که حاضرن از اسلام، از نظام اسلامی، از جمهوری اسلامی حمایت کنن، دفاع کنن، مسئولیت کشورشون رو حفظ کنن. و بدانید اگر چنانچه این همت، این اراده به حول و قوه الهی در مردم ما با همین شدت و ابهتی که وجود دارد، اگر چنانچه ادامه پیدا کنه، دشمن هرگز هیچ غلطی در مقابل کشور نخواهد توانست بکنه. پروردگارا اون چه گفتیم و شنیدیم برای خودت و راه خودت قرار بده. پروردگارا روح مطهر شهدا، روح امام بزرگوار، ارواح طیبه بزرگان اسلام رو پروردگارا مشمول رحمت و لطف خودت قرار بده. السلام علیکم و رحمت الله.